و این بار از آشیانه پر گشودیم تا اصفهان، درست همینجا. بنده سید ابوالقاسم احمدی، متولد اهواز، ساکن شاهینشهر اصفهان، متأهل هستم، دارای 3 فرزند پسر و 42 سالمه. شاغل هستم در شرکت خصوصی توزیع مواد غذایی. حکایت این گونه است که همیشه از کالبد در آمدن را مرگ گفته اند. این بار بشنویم روایت به کالبد در آمدن را. هر نفس که میدمد دمی میرسد و بازدمی میرود. هر نو نفس نو دمتان گرم و نو بازدمتان. هر خورشید که میدمد شبی میرود و روزی میرسد. هر نو خورشید نو شبتان مبارک و نو روزتان. امشب زیر بیدار آسمان خدا بر این پرورده خاک هوشیار مهمانیم به روایت مردی از مردستان اصفهان. خب جناب آقای ابوالقاسم احمدی، چه اتفاقی افتاد؟ بنده از اواسط دهه 80 تا اواسط دهه 90 3 تا تجربه تصادف داشتم. تصادف اول موتورسیکلت با موتورسیکلت با هم دیگه برخورد کردیم که واقعا یه تصویر و حادثه ای شد که هر کسی اون صحنه رو دیده بود به هر حال گفته بود که خدا به خیر بگذرونه یا اینکه خدا بیامرزشون. که بعد حالا شواهد اون صحنه بهمون گفتن شما بودید، گفتیم خب دیگه به هر حال خدا رحم کرد و به خیر گذشت. در حد یه بیمارستان سرپایی و چند ساعته و ترخیص. حادثه دوم با ماشین پراید با مینیبوس تصادف کردم. منحرف شدم از لاین روبرو تو لاین مخالف که منجر به چپ شدن مینیبوس و خلاصه یه حادثه خیلی بد. و شما چی؟ بنده هم خب دیگه ماشینم ملخ خورد و از 4 طرف ضربه خورد، خدا رحم کرد و به خیر گذشت. و تصادف سوم که تو خیابون بهارستان اصفهان من راننده موتورسیکلت بودم و با یه ماشین پراید برخورد داشتم که این الان چه تاریخی هست؟ 7/12/94. من روز قبلش پنجشنبه با موتور با خانومم و 2 تا پسرم رفته بودیم منزل ایشون، خواهرم. فردای اون روز که روز حادثه بود من میخواستم برگردم. من اومدم از خونه بیرون و موتور رو آوردم تو آیفون. خانومم صدام کرد گفت که کلاه کاسکت تو نبردی. گفتم هوا خوبه، کلاه کاسکت نیاز نیست و فلان. گفت کلاه کاسکت که برای هوا خوب و بدی نیست که به خاطر ایمنی کار. گفتم خب باشه، بسیار خوب، بذار تو آسانسور بیاد. و ما هم تو آسانسور کلاه کاسکت رو برداشتیم و گذاشتم رو باک موتور رو یه مسافت خیلی زیادی از خونه خواهرم اینا رو اومدم پشت یه چراغ خطر ایستاده بودم. این صدای تلق کلاه کاسکت که رو باک میخورد یه مقدار اون بیشتر رو اعصابم به قول معروف گفتن تاثیر گذاشته بود. این شد که دیگه از کلاه کاسکت استفاده کردم.
از چراغ خطر که کلاه استفاده کردم از کلاه کاسکت 200-300 متر دیگه حرکت کردم، تصادف اتفاق افتاد. یه پرایدی که ایست کامل توقف کامل کرده بود، از فرعی می‌خواست بیاد وارد اصلی بشه، منم تو مسیر خودم داشتم می‌اومدم، احتیاطاً تو لاین کنار بودم، یه مقدار بازم فاصله گرفتم، یعنی اومدم تو لاین وسط. دقیقاً به محض رسیدن من که ظاهراً مثلا قرار بر این بوده من برسم ایشون حرکت کنه، یه همچین حالی رسیدم، نور چراغای ماشین رو از کنار خودم دیدم که این ماشین به سمت اومد. یه ضربه کوچیکی وارد شد، یه ضربه خیلی کمی، در حد اینکه من تعادلم به هم بخوره، ضربه وارد شد، خوردم زمین. بعد از اون که اومدم به خودم بیام دیدم ماشین به سمت همون سواری به سمت من اومد، تو همون شرایط زمین خورده منو برد به سمت، حالا هدایت کرد به سمت مثلا وسط خیابون. یعنی ماشین داره هول میده. بله، ماشین دقیقاً هول میداد، موتور رو به سمت منم به سمت جدول. انقدر رفتیم که دیگه من چسبیدم به جدولای بلوار، موتور بعد از من و فشار ماشین. زمانی که من اینجوری سرمو بالا گرفتم دیدم دیگه اون موتور ماشین رو دیدم. از تو اون شرایطی که بین جدول و موتور و ماشین بودم، منتظر این بودم که یکی به هر حال به دادم برسه، واقعا یه کمکی بیاد، به خاطر ضربه‌ای که بهم وارد شده بود و از اون طرفم بوی بنزین، بوی گاز بنزین که داشت نشت می‌کرد، مشکل تنفسی برام پیدا شده بود، اصلا نمیتونستم نفس بکشم. وقتی اون تو شرایط بودم یه ماشین دیگه اومد زد وسط این ماشین پراید، یعنی دقیقاً من صداها رو متوجه می‌شدم، صحبت‌ها رو متوجه می‌شدم، هنوز به هوش بودم. آخرین چیزی که یاد دارم و دیدم کلاه کاسکتم بود که توی فاصله خیلی زیاد من این طرف خیابون بودم و کلاه کاسکتم دقیقاً روبروی من بود اون طرف خیابون. دیگه ندیدم چیزی، ولی صداها صوت‌ها رو داشتم. دیگه ماشین رو آوردن عقب، منو کمک کردن، زیر بمانت دستامو گرفتن و گذاشتن تو بلوار. رو یه گلدونای سنگی بود، گلدونای بزرگ سنگی بود تو بلوار، منو نشوندن، تکیه دادن به یکی از این گلدونا. ظاهر قضیه سالم بود، هیچ خونریزی نبود، شکستگی نبود، دست و پام سالم بود و سرم سالم بود. هم گفتم خب ترسیده، بیشتر به خاطر اینکه اینجوری شده و ضربه خورده و بعدم بین موتور و ماشین گیر کرده و حالا یه مقدار شاید مثلا ضعف کرده باشه، از حال رفته باشه، شوک شده باشه. بعد تصورشون این بود، ولی من مرتب با حالت درازکش میشدم، خوابیده میشدم، دوباره اینا کمک میکردن، منو صاف میکردن. من اصلا شرایط نشستن نداشتم، انقدر وضعیت داخلیم بد بود، حالم بد بود که دوست داشتم به همون حالت خوابیده باشم، ولی خب اینا بنده خدا فکر می‌کردن اونجوری بهتره، دوباره منو کمک می‌کردن و می‌نشوندن. تا اینکه صدای آژیر آمبولانس رو شنیدم. به محض اینکه صدای آژیر آمبولانس رو شنیدم، انگاری که مثلا حالا یه نیروی برتر داره میاد، یه امدادی داره میاد که دیگه من از دست اینا نجات میده. خدا خیرش بده. اون پزشک اورژانس به محض اینکه اومد بالا سر من، شرایط منو دید شرایط تنفسیم خیلی بده، دقیقا متوجه شد که من هر اتفاقی برام افتاده داخلیه، تو شکمم. من احساس کردم تو همون حالتی که حال بدی داشتم که یه سوزش خیلی بدی تو این قسمت پهلوم اذیتم کرد. ایشون یه با تیغ اینجای پهلومو یه شکافی انداخته بودن که این باعث شده بود که اون گازایی که بر اثر خونریزی جمع شده بود تو شکمم خارج بشه، که یه کمکی کنه که حداقل تنفسم راحت‌تر بشه یا بتونم از اکسیژن تنفس بگیرم تا بیمارستان. من تا بیمارستان رو دیگه تصویر رو نداشتم، فقط صوت رو داشتم، صداها رو میشنیدم. اومدن گفتن خب دیگه میخواد بره اتاق عمل. دیگه آخرین صوتی بود که من شنیدم و
اعزام به اتاق عمل و دیگه هیچی ندیدم و نشد. دیگه شنوایی به صورت طبیعی انجام نشد تا اینکه یه جایی من جسم خودم رو تخت میدیدم ناگهان بدون مقدمه. یعنی شما چیزی به یاد نمیارید، دیدار و شنیدار قطع شد، مدتی بعد که نمیدونید چقدره بله میبینید که من دارم به ابوالقاسم نگاه میکنم که دراز کشیده. بله اولین بار کنار تختم تو اتاق آیسیو توی ارتفاع حدوداً 50 سانتی از زمین سمت چپ تختم بودم، چپ بدن، مثل اینکه فقط یه 2 تا چشم بینا. چشم هم بود یا چشم هم نبود؟ نه لمس چشم نداشت. پس یک نگاهه نه 2 تا چشم. بله یک نگاه. نگرانی، تعجب، شگفتی، سوال؟ هیچی؟ نه خیلی عادی بود. خیلی عادی. باور کنید فکر میکردم مثلا من به خاطر دردای زیادم باید تو آیسیو رفته باشم. شاید چند ساعتی تو اتاق عمل بودم. من 7 دنده‌ام تو تصادف آسیب دید، 7 دنده‌ام شکست، طحالم خارج شد، بر اثر شکستن دنده‌ها ریم آسیب دیده بود، مشکل تنفسی داشتم، اکسیژن بهم وصل بود، اصلا من با دستگاه کنترل می شدم، با دستگاه زنده بودم. و بعد از اینکه از اتاق عمل آوردن تو بخش آیسیو، به خانواده گفته بودن ما اون کاری که از دستمون برمی اومد انجام دادیم و دیگه بقیهش با خدا، برید براش دعا کنید. یکی از خواهرام خیلی بیتابی میکرد، فوق‌العاده رویش رو باخته بود. من زمانی که حالا روح از جسم جدا شد، ابوالقاسم مثلا اومد کنار جسم قرار گرفت، اصلا چیزی متوجه نشدم، هیچ اتفاقی نیفتاد، هیچ فشاری، هیچ اذیت و آزاری ندیدم. آیا فضای بیمارستان عادیه یا رنگ و روی دیگه‌ای داره، فضای دیگه‌ای هست؟ نه همون فضای بیمارستان خیلی عادی. نگران این ابوالقاسم خوابیدن بود که مثلا داره میمیره یا مریضه یا مشکل داره؟ هیچ گونه نگرانی نداشتم. تقریبا 10 روز توی کما بودن. این 10 روز از صبح ساعت 6 صبح بعد از نماز صبح تا ساعت 11 شب که در بیمارستان بستن، من این 10 روز رو پشت اتاق آیسیو بودم. ایشون می اومدن تو اون راهرو می نشستن، من هر از گاهی می رفتم پیششون، حالا ازشون سوال میپرسیدم ناراحتیتون برای چیه؟ برای چی نگرانی؟ چرا اینقدر حالتون بده؟ خب اصلا جوابی نمیگرفتم، توجهی نمیکردن، اصلا منو نمیدیدن، متوجه من نمیشن، ولی من اصرار داشتم که بابا من حالم خوبه، همه چی خوبه، شما چرا اینقدر نگرانید؟ فقط ذکر میگفتم و دعا میکردم. هر موقع خیلی دیگه ناراحت میشدم، دلم گرفت، احساس میکردم داداشم متوجه میشه. چطوری اینو میپرسیدید؟ روبروشون قرار میگرفتید؟ کنارشون مینشستید، میایستادید؟ کنارشون، همون به حالت بقول معروف یه تصویر که اون فقط نگاه، بله اون نگاه اون که نگاه احساس نشست و برخاست داشت؟ نه فقط به صورت سیار. یک نگاه سیار. من تو محل نمازخونه مثلا حاضر می شدم، تصویر ایشون رو داشتم که تو نمازخونه دارن نماز میخونن، دوباره سر نماز راز نیاز، اینکه خدا شفا بده، خدا دیگه ما دستمون به دامن شماست، ائمه رو میگفتن، میرفتم من حالم خوبه، شما برای کی داری اینا رو میگی؟ بلند میشدم میرفتم یه نمازخونه‌ای بود اونجا توی بیمارستان نزدیک بود به آیسیو، میرفتم اونجا نماز میخوندم، دعا میخوندم، ذکر میگفتم. یه مانیتوری بود که از دوربینای داخل آیسیو یه تصویری برای بیرون به قورت فرستاده میشد که خانواده‌هایی که بیمار آیسیویی داشتن میومدن تصویر رو میدیدن. این نمایشگر کجا نصبه؟ تو چه فاصله‌ای؟ تو سالن ملاقات. وقتی همه خانواده می اومدن از روزای ملاقات از توی مانیتور ببینن و اینها،
خیلی بیتاب بودن، خیلی ناراحتن. فقط تنها کسی که خودشو نگه می‌داشت، دلداری میداد، این وسط سعی میکرد مراقب حال بقیه باشه، من بودم. میگفتم خدایا این مانیتور که نشون نمیده این خوبه. میرفتم کنارشون و از اون شرایط و از اون حال و هوای بدشون اصلا تعجب داشتم. جسمو میدیدم، جدایی رو متوجه بودم که حالا این اتفاق افتاده، ولی کن ناراحتی و نگرانی اونا رو من اصلا متوجه نمی‌شدم. مثلا وقتی ما میرفتیم ملاقاتش، مثلا میگم میومدم بینتون و گریه که میکردید حالم بد میشد. بنده جناب دکتر به تو اون محیط اتاق آیسیو هم مشرف بودم. یه آقایی اونجا دقیقا یادمه تصادف بدی کرده بود، بعد ایشون جراحت خیلی زیادی دیده بود، صدمه زیادی دیده بود و خیلی موقع پیش می اومد به خاطر شرایط خیلی بدش ایشون تو همون اتاق آیسیو روش عمل جراحی انجام میدادن. یعنی اینکه یه پرده می آوردن میکشیدن، پرده سیار، و عمل مثلا جراحی روش انجام میشد و دوباره تیم پزشکی پرده رو جمع میکردن و میرفتن. که من دقیقاً این صحنه یادمه. ایشون حتی یه همراه داشتن، میدیدم تصویر ایشون رو که تمام دهن و صورتشون بانداژ شده بود. اینجور من متوجه شدم که داشتن نخاله از تو خونه حمل میکردن به بیرون از منزل، روی بی احتیاطی ماشینی که داشته تو خیابون رد میشده با ایشون تصادف کرده، برخورد کرده. وقتی بهش ضربه زده بود ایشون یه ارتفاعی از زمین گرفته بودن، رفته بودن بالا، تو اومدن پایین، دسته فرغون رفته تو شکمش. میدیدم که دارن با هم دیگه اینا رو تعریف میکنن، این اتفاقات افتاده و دلیل این که ایشون با این شرایط اومده تو آیسیو چیه؟ زمانی که داداشم از حالت کما خارج شدن و اومده بودن توی بخش و اینا، سراغ اون آقا رو میگرفتن، میگفتن این آقایی که تصادف کرده بود، مثلا دستای فرغون رفته بود توی شکمش و اینا، حالش چجوری بود و این داشت اینا رو تعریف میکرد. خب من خیلی اصلا تعجب زده گفتم شما که بیهوش بودی، شما از کجا اینا رو میدونی؟ فاصله بین تخت من تا تخت ایشون خیلی زیاد بود، ولی تو همین فاصله زیاد من ایشون رو مثلا یه تصویر دوربینی مثل یه شبیه یه تصویر دوربینی ایشون رو کامل میدیدم. حتی مثلا زمانی که پرده کشیده میشد و جراحی روش انجام، من دقیقا میدونستم پشت این پرده داره مثلا عمل جراحی روی ایشون انجام میشه. بعد من خیلی عجیب بود که کوه‌ها رو به این وضوح می‌دیدم، با اینکه تاریک بود، مثلا ریز به محض اینکه من طلب یه قسمتی رو می‌کردم که من این قسمت رو ببینم، همون حس طلبم انگار اونجا رو برام مثلا ریز میرفتم اونجا رو می‌دیدم. بعضی‌ها برای این کلمه میگن دوربین، بعضی‌ها میگن مثل میکروسکوپ، بعضی‌ها میگن مثل ذره‌بین، روی اون زوم می‌شدم هر جا رو می‌خواستم. با اینا موافقت؟ از همین جنس بله بود؟ دقیقاً همین جنس بود. یه نفر دیگه، یه بیماری دیگه تو اون بخش بودن، دقیقاً تخت روبروی من بود. ایشون ناراحتی سر داشتن، اون چیزی که من حالا متوجه شدم تو بخش، ایشون ناراحتی سر داشتن و توی زمین خوردن از پشت سر ایشون حالت تشنج و بعدم رفته بودن کما. که من همش تعجب بودم، میگفتم همه مریضا خب چشماشون بسته، چرا ایشون به صورت چشم بازن همیشه، اصلا هیچ پلک نمیزدن، ثابت همینجوری سرشون رو بالا و چشماشون باز بود. گفت اون آقایی که این شرایطش اینجوری بود، توی کما بود، چشماش همیشه باز بود، به سقف نگاه میکرد. اینا رو وقتی تعریف میکرد من واقعا تعجب زده میشدم، یعنی یه جورایی هم واقعا به هم میریختم. گفتم اینا رو از کجا این دیده متوجه شده اینا رو داره برام ما تعریف میکنه. 3 از دوستام از خوزستان اومدن، از آبادان اومدن، آقای حمید سامری، آقا نصرالله و آقا سینا، که فردای تصادف که متوجه شدن از طرف خانومم که این مشکل پیش اومدن بیمارستان. من این 3 نفر رو، هر 3 نفر رو دیدم تو درب ورودی آیسیو. یعنی زنگ زدن
پرستار رفت که به عنوانی که مثلا حالا در رو باز نمی‌کردن، حضوری رفتم در و اینا اصرار می‌کردن، خواهش و تمنا که آقا این اتفاق بیفته. انقدر اینا آروم با هم صحبت می‌کردن یا حق نداشتن اصلا صداشون رو ببرن بالا، داشتن یه جوری نرم صحبت می‌کردن، خواهش و تمنا می‌کردن که با اون کارشون موافقت بشه. با اون فاصله‌ای که من داشتم، تختم آخرین تخت بود تو اون ردیف و فاصله زیادی با درب ورودی ICU داشتم، فقط میتونست اون ابوالقاسم ایستاده این موضوع رو مثلا متوجه بشه. من خیلی مشتاق بودم حمید بتونه اتفاق خوبه بیفته، حمید بیاد داخل، حالم خوب بشه. جناب دکتر، من اون لحظه کنار تخت نبودم. وقتی حمید و نصرالله و سینا اومدن من کنار تخت نبودم. دقیقاً از زاویه روی جسم، از بالای سر، یه مثلا حالت عمود، حالت عمودی اینا رو دوستامو میدیدم. چند ماهی بود حمید رو ندیده بودم، حتی ریش گذاشته بود، یه مقدار حالا کم و بیش ریش مثلا بلند گذاشته بود و لباس توسی رنگ تنش بود، یه بلوز توسی تنش بود. حالا خیلی نگران بودن، خیلی ناراحت بودن، ولی من سعی میکردم مثلا بهشون بگم چیزی نیست، آرومشون کنید. آره من حالم خوبه، من دارم شما رو میبینم، مشکلی ندارم. ولی خب از اونجایی که شرح و حال منو شنیده بودن و متوجه شده بودن، خب به هم ریخته بودن و ناراحت. ایشون بعد از اینکه رفتن بیرون، بعد از اینکه رفتن از اتاق ICU بیرون، تو راهرو ICU یه پاکتی دادن به خانومم، یه پاکتی دادن، یه مبلغ پولی بود که به خانومم گفت ببخشید، شرمنده، ناراحت نشید، فعلا حالا شرایطش اینجوریه، مثل داداش ماست، از این جمله ها استفاده کرد و فرقی نمیکنه، ما این حرفا رو نداشتیم، این پاکت پیشتون باشه، به هر حال مخارج خرج و مخارجتون رو انجام بدید تا به هر حال اگه بازم کمکی از دستم برمیومد انجام میدم، خواهش میکنم بگیرید. خانمم گفت نه نیازی نیست، مشکلی نیست، که حالا فعلا نیاز نیست. اونم اصرار کرد که نه، اگه نگیرید ناراحت میشم و خلاصه خانمم گرفت پاکت از ایشون. وقتی آقای حمید صوامری دوست آقای احمدی به اصفهان اومدن برای ملاقات ایشون، تو راهروی بیمارستان پاکتی رو به من دادن که زمانی که آقای احمدی به مرخص شدن و خونه اومدن این موضوع رو متوجه شده بودن و برای من و خانواده تعریف کردن که همچین اتفاقی افتاده و برای ما خیلی عجیب بود و ما خیلی تعجب کردیم که اتفاق افتاده. دوستم حمید گفته بود بیاید در خونه کار دارم، رفتن در خونه، یه مقدار خرید انجام داده بودن برای مواد غذایی و اون مواد غذایی هم تحویل دادن. من حمید صوامری هستم، دوست آقای احمدی، ساکن آبادان. خدمتتون عرض کنم که من موقعی که رفتم بالا سر ایشون در بیمارستان یه هدیه رو، یه پاکتی رو دادم خدمت خانمشون و یه مقدار خوراکی هم بردن در منزلشون تحویل بچه‌ها دادم. بعد از اینکه ایشون به هوش اومدن، صحنه‌هایی رو که من در بیمارستان و در منزلشون رفته بودم برای من باز بود که من اصلا تعجب کردم، واقعا شوکه شدم که اینا رو چجوری دیده و باعث تعجب من شد. گفت که راستی حمید که اومده بود سر بزنه یه مبلغ پولی کمک کرد، خریدم کرده بود آورده بود خونه واسه بچه ها و اینا. اصلا ما همه تجربه گفتیم تو از کجا اینا رو میدونی، تو از کجا یا اینا رو دیدی. زمانی که ایشون تو بیمارستان بودن دوستشون آقای صوامری مقداری واسه خونه خرید انجام دادن و در خونه به من تحویل دادن که شوهرم وقتی که از بیمارستان ترخیص شد یکی از چیزای دیگه که دیده بود این موضوع بود که گفت من این موضوع رو دیدم و برای من خیلی عجیب بود. من خیلی شوکه شدم که چطوری اون زمان اونجا حضور داشته و دیده. که من بعد از این که به هوش اومدم، حالا چند وقتی گذشته اینا، گفتم حمید یه مبلغی کمک کرد، اشاره‌ای هم کردم به مبلغ، گفتم
حالا ایشون دوست نداشتن به قول عنوان بشه، ولی منم به مبلغ حالا دقیق نمیگم یه وجهی دادن، گفتم فلان مبلغ رو دادن و فلان چیز و فلان چیز رو خریدن واسه خونه. خانمم تایید کرد، گفت آره شما از کجا؟ حالا خانمم فکر می‌کنم مثلا توی این مدت شاید حمید به من مثلا یا من با حمید یه ارتباطی گرفتم، آقا حمید یه چیزی گفتن منم شنیدم، در صورتی که من اصلا شرایطی نداشتم که بخوام با گوشی صحبت کنم. دقیقاً این صحنه یادمه که وقتی ملاقات کننده داشتم، وقتی ملاقات کننده می اومد تو آی سی یو، چه دوستام که اومدن، پدرم اومد، داداشم اومد، خواهرم اومد، خدیجه اومدن تو آی سی یو ملاقات، دقیقاً سیستم اصلا به هم میریخت. اون ضربان و نبض و اینا اصلا کلا ریتم به هم میریخت. سریع پرستارا می اومدن میگفتن ببین گفتیم ملاقات واسش خوب نیست، ببینید نمیدونم سیستم به هم ریخت، اذیت میشه. در صورتی که من از حالا یه جورایی از هیجانی که مثلا اونا می اومدن بالا سر جسم و میتونستن بیان کنار جسم، خوشحال بودم، خوشحال میشدم. ولی خب از اون طرف متاسفانه اون سیستم مثلا بیمارستان، اون دستگاه نبض و ضربان و اینا به هم میریخت. من هیچ وقت ناراحتی رو تو اون مقطع تجربه نکردم که از نبودن همراه، از پیام‌های خوب، هیچ وقت غیر از خوبی و حال خوب چیز دیگه ای رو بدی تجربه نکردم. از فضای بیمارستان خارج شدم، ولی خروج مثلا این که بخوام توی سالونی، توی راهرویی، مثلا توی حیاتی، یا اینکه مثلا یه مسافتی رو با یه اتوبوس یا پیاده روی، خیر. من تو اون نقطه محل زندگی قرار گرفتم، نزدیک به خونه پدری، خمینی شهر منظریه، بازارچه جهاد. تو اون زمان پدرم داشت میرفت مسجد، بعد از ظهر بود، نماز مغرب و عشا. بعد تو مسیر مسجد یه رهگذر رسید به ایشون و احوال پرسی کرد و حالا من اون لحظه اونجا حاضر بودم. فضای اون محیطو که تو اون قسمت ایستاده بودم کامل میدیدم. یعنی فقط پدرم و اون رهگذر رو نه، کامل اشراف داشتم به محیط. بله. از پهلو کنارشون ایستادم. بله. و ارتباطشون رو دیدم با هم دیگه، که ایشون از پدرم احوال پرسی کردن، سلام علیک کردن و احوال پرسی کردن، جویای حال من شدن. بابام برگشت بهش گفت خوبه خدا رو شکر انشالله، التماس دعا و از کنارشون خداحافظی کردن و رد شدن و من دیدم از پشت سر که پدرم دست برد سمت صورتش، با حالت اینکه حالا اشکی میخواد جاری بشه یا اینکه بغضی میخواد مثلا بترکه، دستشون رو بردن سمت صورتش و اون شخص، من صدا رو شنیدم، اون شخص گفت یه عمری ما میگفتیم آقا سید التماس دعا، ببین شرایط چطور شده که آقا سید به ما میگه التماس دعا، ایشون التماس دعا دارن. اینو بعداً داداشم چند وقت، شاید چند ماه بعدش اینو گفت که به همینجور که تو خونه بودیم به پدرم گفت آقا یادت میاد اون روز که تو داشتی میرفتی مسجد، رد شده اون آقا رد شد بهت گفت، یه نفر رد شد بهش گفتی التماس دعا. بعد پدرم هم خب تعجب کرد وقتی اینو گفت من اصلا اینو پیش هیچ کس نگفته بودم، حتی برای ما هم تعریف نکرده بود. وقتی داداشم میگه ما هممون تعجب کردیم. این که پدرم از طرف مثلا طلب دعا کرد، تو اون لحظه، تو اون صحنه حال خوب رو بهم داد، خیلی حالم خوب شد. یا اینکه ما این مسئله که پیش اومده بود، یه سفره ختم صلوات گرفتیم واسش،
گفتیم خب حالا دیگه بالاخره اینا تنها کارایی بود که از دست ما برمی اومد. اینا رو بعد تعریف کرد. گفت اون موقع که سفره ختم صلوات انداخته بودین من اومدم اونجا. دقیقاً منزل خودمون بود، یه جلسه چیز بود که فقط خانوما بودن، مجلس یه جورایی حالا زنونه بود و این برنامه انجام شد. خانواده بودن، اکثرا حالا خانواده بودن، هر از گاهی تک و توک هم چیز از همسایه ها بودن. یه سری خانم جمع شدن دارن صلوات میفرستن، ذکر میگن و سفره صلوات انداختن. اونجا رو رفتم دیدم، خیلی حال خوبی بود، خیلی حال خوب بود. از اون فضایی که اونجا درست شده بود، از اون فضای معنوی که اونجا درست شده بود حال خوب گرفتم. برادرم از کما که اومدن بیرون اینا رو دقیق و با جزئیات تعریف کردن، جوری که ما خودمون حس می‌کردیم حتما کنارمون بوده، یعنی به این شکل باورمون شده بود و باور کردیم، چون همه چی رو ریز به ریز و جز به جز تعریف می‌کرد. میدیدم که همه دور نشستین دارین صلوات میفرستین، بعد تو اون حالت وقتی شما این ذکرها رو میگفتین، صلوات ها رو میفرستادین، من خیلی حالم خوب میشد، خیلی حال خوبی بهم دست میداد، با حال خیلی خوبی دوباره برمیگشتم میرفتم. یا اونجایی که نظریه حالا عامیانش نظریه کاچی پختن. وقتی دکتر رو قطع امید کردم و به ما گفتن که بریم و دعا کنیم برایشون، ما هم نذر و نیاز کردیم و کاچی نذر کردیم که کاچی بپزیم و ببریم مسجد صفای، مسجدی که میگن خیلی حاجت میده و خیلی کاچی درست کردن اونجا حاجت گرفتن. کاچی پختیم و به همراه پسرم و دامادشون به اونجا رفتیم. کجا؟ مسجد صفا تو خمینی شهر. خب اعتقاد و عقایدی دارن مردم خمینی شهر به اونجا که اون مسجد مراد میده و اونجا خانمی اومد جلو و از ما کاچی گرفت که زمانی که شوهرم ترخیص شد برای ما تعریف کرد و گفت حتی اون خانمی که از شما کاچی گرفت گفت که مریض شما شفا گرفته و من این کاچی رو میبرم به نیت شفا. خواهر کوچیکترم خمینی شهر زندگی میکرد. بعد یه روز گفت یه مسجدی هست توی خمینی شهر که خیلی مراد میده، اهالی اینجا اگه نظری حاجتی بخوان میرن تو این مسجد. بعد گفت ما هم یه کاچی درست کنیم چون مرسومه که این کارو میکنن، ببریم اونجا پخش کنیم و اینا برای سلامتیش، انشالله که معجز میکنه. اون لحظه توزیع نظری بودم، دامادمون بود، پسرم بود، داشتن اونجا نظری توزیع میکنن. یه خانمی اومد یه ظرف نظری ازشون گرفت، بعد گفت که این ظرف کاچی این واسه مراده، این بنده خداها مرادشون رو گرفتن، من اینو میبرم برای کسی که اونا مراد بگیرن، شفا بگیرن. اینا جدشون فاطمه زهرا ساداتن، اینا مرادشون رو گرفتن. و این خانم رفت. منم دیگه هیچ وقت این خانم رو ندیدم. بعد داداشم اینا رو گفت اینجور بوده و اینا. گفتیم خب آره ما اونجا رفتیم و اینا، ولی خب این همه مسافت، این کار رو ما تو مسجد خمینی شهر، یه مسجدی هست به اسم مسجد صفا، ما اونجا انجام دادیم. این تو بیمارستان کاشانی اصفهان بستری بود. حالا این چجوری اونجا اومده، شاهد بوده، اینا رو دیده، بعد برای ما تعریف کرد. ما خیلی تعجب زده شدیم از این چیزی که برامون تعریف کرد. بعد از چند ماه اینو تعریف کرد که این شما این کار کردین و اونجا بودین و این اتفاق افتاده. خب واقعا ما اینا رو انجام داده بودیم. یه چیز دیگه که من دیدم تو اون جریان، بعضی پرستارا می اومدن، واقعا این حال و احساس، این همه مشاهدات کما هست دیگه. مشاهدات کما، بعضی پرستارا می اومدن، وقتی می اومدن داخل بخش سلام می کردن. حالا همه مریضا رو تخت استراحت مطلق، هیچ کسی اصلا هوش نیست، ICU دیگه،
ولی می اومدن داخل سلام میکردن، سلام بر همگی، نسبت به فامیلا و اینا، اسم و فامیلا رو سلام چطوری، خوبی، حال و احساس خوب میدادن، انرژی خوب میدادن. چند تا پرستار بودن واقعا هر روز وقتی تو شیفتشون می اومدن این کار رو انجام میدادن. پرستار بود که می اومد تخت و تحویل میگرفت، چقدر انرژی میداد. یعنی من دوست داشتم توی شرایطی باشم. چطور؟ یعنی با افرادی که توی کما بودن گفتگو میکردن؟ سلام. که تو کما بودن؟ اونایی که تو کما بودن، حالت چطوره؟ خوبی؟ به میبینم که امروز خیلی بهتر از شیفت قبلی، خدا رو شکر. به مطمئنم که بیماری که چشماش بسته است، واکنش نداره و در کما هست. بله. پرستار این گفتگو رو داشت. من تو یکی از این افراد شما بودید. یکی از اون چه احساسی داشتید از این برخورد پرستار؟ میگفتم کاشکی توی شرایطی بودم و میتونستم با این پرستار ارتباط بگیرم، تشکر کنم، سلام، جواب سلامشو بدم، خیلی ممنون، لطف دارید شما، یا هر ارتباطی مثلا دیگه از لحاظ تقدیر و تشکری. وای که نمیتونم بهش بگم ممنونم از این حس خوبی که داری میدی. از پرستاران مهربان و با محبت بیمارستان کاشانی اصفهان قدردانی میکنم که این قاعده رو به خودی خود رعایت میکنن و به بیمارانی که در کما هستن انرژی روحی و امید میدن. حال خوبی که میگرفتم، حال و احساس خوبی که میگرفتم، انرژی مثبتایی که میگرفتم، وارد یه فضایی شدم، وارد یه فضایی که فقط تاریکی مطلق بود، بدون هیچ روشنایی، نوری. و حالا این که میگم بدون هیچ روشنایی، نوری، مثل این که مثلا خورشیدی باشه، ستاره‌ای باشه، ماه و ستاره‌ای باشه، هیچ کدوم از اینا نبود. تاریکی مطلق. حس و حال خوبی اصلا نبود. ترس و اضطراب بود. همش دلهره بود. این ترس از اون فضا می اومد، از اون محیطی که توش قرار گرفته بودم می اومد. توی این تاریکی هیچ چیزی وجود نداره؟ اون لحظه هیچی وجود نداشت. بله. فقط خودم بودم، یعنی یه جورایی دیگه حالا جسمی نمیدیدم، فیزیکی مثلا وجود نداشت. ظاهر شدم، فقط یه ذهنی به من میگفت که یه چیزی بود شبیه گنبد، یه چیزی مثل حالا گنبد مثلا مسجد یا یه حسینیه، بالای یه ارتفاعی، بالای یه بلندی، یه نور حالا به رنگ روشن، سفید یا سبز، دقیقاً خاطرم نیست، ولی یه نور روشن، یه چراغ روشن بالای این گنبد. من پایین‌تر، اون هدف بالاتر. حالا این ذهن به من میگفت هدف اونه، شما باید به اون هدف برسی. چه فاصله ای؟ فاصله مثلا حدوداً 300-400 متری، حالا تقریبا، که قابل رؤیت بود و تاریکی مطلق. مشخص هم نبود که حالا سطح صافه یا ناصاف این فاصله. یعنی تاریکی که بهتون بگم تاریکی مطلق. خب یه تاریکی مطلقی بود، یه نور اون ته تونل. من میگفتم چطور؟ آخه فاصله زیاده، من نمیتونم، میترسم، اینجا تاریکه، من اصلا راهمو پیدا نمیکنم، نمیدونم باید چی کار کنم، چطوری به اون هدف. هم استرس داشتم، هم اضطراب داشتم، هم دلهره داشتم، همین که خیلی تمایل داشتم که به اون هدف برسم، هرچی زودتر از این شرایط بد نجات پیدا کنم. این ذهن و مرتب میگفت تنها راهش اینه که شما به اون هدف برسی اگه میخوای از این مخمسه مثلا نجات پیدا کنی. حالا تو این مسیری که من به سمت هدف میرفتم، گاهن اتفاقاتی میافتاد که حالا تو نزدیک شدن به هدف فاصله ایجاد میشد. گاهن یهو متوجه میشدم که داره یه چیزی از آسمون به سمت من میاد، مثل یه بوی آهنی، مثل یه تیکه فولاد بزرگ. خب من میگفتم الان میخوره بهم، من نابود میشم، الان میخوره بهم، من داغون میشم. میگم اون هیچ برخوردی با تو نداره، شما به راهت ادامه بده. بعد در صورتی که مثلا میدیدم که داره سمت من بیاد، ولی خب یه خورده اون طرفتر من میخورد زمین، میخورد کنار من و یه فاصله بین من و اون هدف دوباره ایجاد میشد.
حالا هرچی من تلاش کردم تو این شرایط بد به اون هدف نزدیک بشم، دوباره این اتفاق یه فاصله ایجاد میکرد. دوباره ندا میداد که باید به من میگفت، فرمان میداد که تو شما باید به اون هدف برسی. پیش خودم گفتم خدایا چرا اینقدر من تلاش میکنم، اینقدر اذیت میشم، به سمت هدف میرم، بعد این اتفاقات چیه که میفته دوباره فاصله ایجاد میکنه بین من و هدف و کی من از این ظلمات، کی من از این تاریکی نجات پیدا میکنم؟ چرا اینجا اینجوری شد یهویی؟ چرا اینجا به این شکل در اومد؟ اینجا کجاست هستن؟ مگه طول کشیده بود؟ میفرمایید من کی خلاص میشم؟ مگه طول کشیده بود؟ طول نکشید، خیلی ترسناک بود، خیلی شرایط بد بود، خیلی اصلا یه محیطی بود که غیر قابل تحمل، که حالا نسبت به اون تجربه مثلا اتفاقات قبل، حس و حال خوب، سیر خوب، یه مسیر تاریک و ترسناک و که معلوم هم نبود کی تموم میشه. تلاش به سمت هدف و یه سری اتفاقات میافتاد که فاصله بین من و هدف دوباره یه فاصله زیادی ایجاد بشه. یعنی یه جوری انگار برمیگشتم سر جای اولم. تو مسیری که میرفتم یه جای مسیر یه محیطی بود مثل جایی که مثلا همه آهنگر باشن، کار مثلا صنعتی، جوشکاری و آهنگری باشه، سر و صدای آهن بود، خیلی سر و صدای خیلی بدی بود، خیلی صدای زیادی بود، اذیت کننده. و قاطی این سر و صداهای مثلا آهنگری و صدای آهن، صدای انسان‌ها که تو همدیگه باشه، اصلا قاطی باشه، مثل صدای جیغ، فریاد، داد، چیزی نبود که مثلا حالت عادی صحبت کردن مثلا آدما با هم باشه. برگشتم یه تصویری دیدم مثل خونه‌هایی که دامنه هستن اینجوری به صورت پله‌ای، کوپایه‌ای. بله کوپایه‌ای. یه همچون تصویری دیدم تو همون تاریکی. یه سری هستن که دارن یه سری فعالیت‌ها انجام میدن. حالا فعالیت‌ها چطور بود؟ مثلا انگاری که سر یه وسیله دعواست، اون میکشید، این میکشید، اون از اون طرف میکشید، این از این طرف میکشید، سر صدا، اصلا خیلی یه جو خیلی بدی بود اونجا. شکلشون چطور بود؟ واقعا ترسناک، خیلی بد، مثل انسان بودن، رو دو پا، سم و دم و گوش داشتن. خیلی ترسیدم، وحشت کردم. بعد بهش گفتم اینا چیه؟ پس اینا کیان؟ به کی گفتین؟ به همون ندا، به همون راهنما میپرسیدم. اون ندا شما رو راهنمایی میکرد؟ اون بله دقیقاً تمام مسیر راهنمایی میکرد. ایشون فقط، حالا اون ندا فقط میگفت که شما باید به سمت اون هدف برید، هدف مسیر شما اون هدفه. و از اول راهنمایی کرده بود برای این کار؟ برای این کار. اما سوالم میپرسیدین جواب میداد؟ بله. حالا گاهن اتفاقاتی میافتاد، میگفتم الان مثلا پیش خودم تصورم این بود که اون گوی با من برخورد میکنه فلان و اینا، مثلا میگفت هیچ مشکلی پیش نمیاد، شما به راهتون ادامه بده. گفت اینا همون آدمان، اینا زندگی روزمره انسان هاست، این هم اتفاقاتیه که سر مال دنیاست. دقیقاً این جمله رو گفت. میخوام بدونم که معناش اینه که این افراد مردن اومدن اینجا دارن این کارو میکنن، یا اینکه نه همین الان زندگی روزمره انسان‌هایی که در جریان هست این همون الانه؟ بله، صحبتی از مردن یا اینکه اینا اونایی هستن که مردن اومدن اینجا هم همین اتفاق داره انجام میشه نبود. دقیقاً گفت این زندگی روزمره انسان هاست. من تو همون مسیر خودم که داشتم میرفتم، فاصله دیگه خیلی کمتر از قبل شده بود، یعنی قشنگ دیگه داشتم نور چراغو میدیدم، اون گنبدو میدیدم، فاصله خیلی کم شده بود تا یه چیزی مثل یه جوب آب، یه شکاف خیلی بقناته کم که به حالت طبیعی پا رو برداری بذاری اون طرف و رد شی. به محض اینکه پامو برداشتم بذارم اون طرف رد شم، توی دره سقوط کردم، یه جایی مثل یه دره سقوط کردم، رفتم توی ارتفاع پایین و عمق پایین، توی عمق پایین تو اون شکاف، اصلا میگم یه چیزی مثل یه جو، مثل یه جوی آب
که قرار بود مثلا من تو اون لحظه فکرم پامو بردارم بذارم اون طرف رد میشم، سقوط کردم و سقوط همانا خودم رو بالای جسمم دیدم. بدن ندارم ولی احساس میکنم افقی هستم. حالا یه خانم پرستار اون لحظه، دقیقاً زمان حضورم، یه خانم پرستار اون لحظه دیدم که جلوی تختم ایستاده و داره شرح حالم رو میخونه. یعنی دقیقاً اون تخته شرح حال رو دیدم دستش داره مطالعه میکنه. حضور من باعث شد که یه اتفاقاتی تو اون دوباره دستگاه و سیستم بیفته، یه آلارمی بده. تمام تیم پرستاری یهو جمع شدن و گفتن، دقیقاً میدیدم این اتفاقو که چه کار کردی؟ چی شد؟ چرا این مریض دوباره حالش بد شد؟ ایشون هم بنده خدا حاج آواج میگم من کاری نکردم، من اصلا داشتم شرح حالشو میخوندم. اینا ابوالقاسم بیرونی حالت تهوع داره. همین تهوع معمولی که جسم داره شبیه به همون. آره دقیقاً مثل یه حال به هم خوردن. بله. احساس حال بدی که دست میده و اون آرام نزدیک شدین. بله. با چه سرعتی؟ الان با دستاتون نشون میدید با چه سرعتی نزدیک شدین؟ با سرعت خیلی این سرعت یهویی و زیاد بود، نه اینکه بخواد حالا با چیز مکس زیادی باشه. به محض اینکه نزدیک به جسم شدم، این حالت بد که دست داد، یه جورای دیگه خودم رو متصل به جسم دیدم. یعنی تهوع تقریبا همزمان شد با اتصال. بله دقیقا. که دقیقا یادمه وقتی این اتفاق افتاد سیستم به هم ریخت، اون حالت تهوع به وجود اومد. به جسم منتقل شد؟ به جسم منتقل شد، بله به جسم منتقل شد که اصلا کلا اومدن اون شلنگ و وسیله ها رو، یعنی اینو من دقیقاً هنوز داشتم احساس میکردم. خارج شدن ابوالقاسم و از اون ابوالقاسم جسم اصلا یادم نیست. بله. نمیدونستم اصلا به چه شکلی این اتفاق افتاده، ولی برگشتش رو با اون سختی دقیقاً یادم. واقعاً یه چیزی مثل همون ترس و وحشتی که تو اون سیر تاریکی داشتم، دقیقاً بدتر از اون تو زمانی که داشت این اتصال انجام میشد برام دوباره به وجود. این اتصاله از اون تاریکی بدتر بود؟ خیلی بدتر بود، خیلی بدتر بود که یه لحظه من تو عالم خودم مرگو دیدم. یعنی یه لحظه تو عالم خودم احساس کردم که دیگه همه چی تموم شد. اگه قبل از اون اتفاقای خوبی رو تجربه کردم یا بعد از اون وارد یه تاریکیایی شدم و یه تجربیات تلخی همه اون زندگی بود؟ همه اون زندگی بود، ولی این اتصال دیگه مردم. خیلی صحنه بدی بود. به قدری سخت رو به بود، تهوع رفتم و مردم. به قدری سخت بود که حتی یه بار تیم پزشکی تو اتاق عمل اون ایستو خیلی دیگه بقولت بد دونسته بودن و اتمام کار، یعنی که دیگه کار ابوالقاسم تموم شده که دوباره احیا شدم. و یه بارم اون لحظه که ورود کردم، یعنی برگشتم به جسم. اون لحظه‌ای که ورود به جسم انجام شد، اون لحظه واقعا من اون ایستو یادم نیست. ورود به مردن. بله ورود به مردن. من اون لحظه اتاق عمل رو یادم نیست، چیزی در موردش نمیدونم، ولی این لحظه واقعا یه مرگ دونستم. صحنه خیلی بدی بود. بعد از ورود به مردن چه اتفاقی افتاد؟ بعد از اون دیگه حال خیلی بدی داشتم. پرستارا و پزشکا اومدن، یعنی یه جورایی دیگه اون موقع متوجه میشدم که داره یه فعل و انفعالاتی انجام میشه رو من. تجربه رو به یاد داشتین همون لحظه؟ بله میدونستم چی دیدم. آگاه بودید که چه گذشت؟ بله. و الان تو جسمم، ولی خب اوضاعم خیلی بده. داره کارم تموم میشه، دکترها و پرستارا دارن تلاش میکنن که یه اتفاق نیفته و نگران از این بودم که خدایا چه اتفاقی میفته، میتونن نتیجه میده یا نمیده. و نگران بودید که نتیجه میده یا نمیده، یعنی تلاش نگران بودید که برید یا نگران بودید که بمونید؟ از رفتن نگران بودید یا از موندن؟ از رفتن. نگران بودید مبادا دوباره برم. بله مبادا دوباره برم.
که من حتی اگرچه که این برگشتن مردن بود، اگرچه حالا ولی برگشته بودم دیگه، ولی حالا حداقل اون رفتنم فشار رو باز- بله اون فشار رو تحمل کرده بودم، یه فشاری ایجاد شده بود، سختم بود، ولی خب دوباره برگشتن و اون تجربه اونم سختی و مشکلات خودش رو داشت. چرا که من الان شاید تیم پرستاری هم یادشون باشه، من به محض اینکه یه مقدار هوشیاریم اومد بالا، متوجه محیط اطراف شدم، هی میخواستم بهشون بگم که دیگه به من آمپول مورفین نزنید، یعنی منو خوابم نکنید. ترس از اینکه دوباره تو اون عالم خواب به اون اتفاقات برگردم. در مثال جنین و دنیا، جنین وقتی به دنیا میاد دنیا رو موسع میبینه، در حالی که هر دو حیاته. جنین دست و پا میزنه در حال حیاته، منتها محدوده ای از حیات رو داره، امکانات محدودی داره. میاد تو دنیا، امکاناتش توسعه پیدا میکنه، هر دو هم فیزیکیه، هر دو حیاته. از بدن که میریم بیرون، بعضیا در ضیق قرار میگیرن و تنگنا، بعضیا در یه وسعتی یه چیزای مناسبی رو بهش نشون میدن، برمیگرده. تعبیرش اینه. گاهی برعکسش هم هست. یکی از همین تجربه هایی بود که طرف میگه من مرده بودم، در جهنم بودم، اومدم بالا به محیط زمین که به بهشت رسیدم وقتی زنده شدم. یعنی دنیا نسبت به جهنم بهشته، نسبت به بهشت که گفت اعراف اینطوریه دیگه. از دوزخیان پرس که اعراف بهشت است، حوران بهشتی را دوزخ بود اعراف. در دنیا قید زمانمند بودن، مکانمند بودن و خیلی از چیزها موجود رو محدود میکنه. در برزخ بعضی از این قیود برداشته میشه. موجود برزخی جرم نداره، چون جرم نداره سه وجودی پیدا میکنه دیگه. دیوار او رو جلوشو نمیگیره، مکان محدودش نمیکنه، میتونه وسعت پیدا بکنه به اندازه بی مکان بودن. هرچی این قیود کمتر میشه، شدت وجود موجود بیشتر میشه، عظمت موجود بیشتر میشه و موجود برزخی برخی از این قیود موجودات مادی رو نداره. به همین دلیل حقیقتا حیات برزخ نسبت به دنیا مساوی است با حیات نسبت به مرگ. قبل از این اتفاق، قبل از این حادثه سوم، حادثه اول با موتور، حادثه دوم پراید و مینیبوس، این حادثه سوم، اصلا اعتقادی به اون دنیا نداشتم. میگفتم دنیای دیگه وجود نداره، هر چی از همین دنیاست. خدا رو قبول داشتم، خدایی هست، این دنیا بله علت و معلولی هم داره، یه خالقی هست، با توصیف کدوم دین هم مهم نیست، فقط خدایی هست. به دینم اعتقاد داشتم، هیچ وقت ائمه رو باشون مشکل نداشتم. به ادیان یا به دین؟ به یه دینی یا به ادیان؟ نه، به دین و ائمه اعتقاد داشتم. به دین اسلام؟ به دین اسلام اعتقاد داشتم، هیچ مشکلی هم باش نداشتم. خدا هست، پیامبران هست؟ خدا هست، پیامبران هست، حالا اون اتفاقات واقعه و ائمه بله درسته، اما اینکه اون دنیایی وجود داشته باشه، آخه همیشه توجیه همین بود، میگفتم خدا نشسته اونجا تا ببینه اون پدر بزرگ من یا جد من نسل بعد از من کی فوت میکنیم بریم اونجا حساب و کتابی رسیدگی بشه، حساب کتابا اون موقع. نه، هرچی از تو این دنیاست. اگه خوبی کردی تو این دنیا، اگه بدی هم کردی تو این دنیا، به هر حال تاوانش رو میبینی. یکی اینکه با اون تجربه دیدگاه هم عوض شد که اون دنیایی هم هست، همه چی اینجا تموم نمیشه. وقتی اومد برگشت حالش خیلی خوب شده بود، حال دلش خیلی خوب بود، خودش خیلی خوب بود، خیلی دوست داشتنی، ولی وقتی از اون حالت برگشت خیلی بهتر، خیلی خوب. یعنی تا اذان میداد، شاید باورتون نشه، تا اذان میداد سریع میرفت واسه نماز خوندن. خیلی زود از کوره در میرفت، عصبانی میشد نسبت به خانومش، نسبت به اطرافی ها، اینا مثلا زود چیز میشد، جوش می آورده اینا. ولی بعد از این قضیه خیلی صبورتر شد، خیلی خوش اخلاق
بود، نه که نه، خیلی شوخ طبع و اینا، ولی بیشتر شد، خیلی بیشتر اخلاقش به قول معروف با خانواده نرمتر و بهتر شد، مخصوصا با پدر مادرم، با خانواده خودش. یه مورد دیگه هم که بود، من قبل از این اتفاق تک رأی بودم. با وجود اینکه زندگی مشترکم شروع کرده بودم و متأهل بودم، خودم تصمیم میگرفتم مثلا بریم مسافرت یا نریم مسافرت، برم مسافرت مجردی با وجود اینکه متأهلم یا نرم مسافرت. خودم تصمیم میگرفتم، خودم هم اجرا میکردم. اصلا نقطه مقابل دیگه وجود نداشت، اصلا خیلی دخیل نمیدونستم ایشون. ولی بعد از اون به خاطر همون خیر و خوبیایی که به هم رسید، به خاطر همون شفایی که گرفتم، گفتم دعای ایشون هم بوده و میتونه باشه، بدرقه راه من بوده و هست. حالا پدر مادر درست، ایشون هم شریک زندگی مثلا. دیگه تو همه مسائل دخیل شدم. خب مبارک شما باشه این تغییرات خوب، انشالله همیشه رو به خوبی و خوشی. سلامت باشید. میخوایم بر مبنای تجربه شما، با کمک شما، اینجا یعنی عالم جسم و آنجا عالم بیرون از جسم رو با هم مقایسه کنیم طبق تجربه شما. اگر آمادگی دارید نفسی تازه کنیم و بریم برای انجام این مقایسه. در خدمتتون هستم. خب جناب احمدی، اینجاییم برای اینکه آنجا و اینجا رو مقایسه کنیم. آنجا جایی که بیرون از بدن تجربه شد، اینجا همین عالمی که در این بدن هستیم و تجربه میکنیم. طبق تجربه شما میخوایم به مؤلفه هایی که بنده عرض میکنم درصد بدیم. شما نه طبق معلوماتتون، طبق تجربتون. مثلا میپرسم که میزان آرامش در اینجا و در آنجا. اینجا رو فکر میکنم 40%. اونجا رو 80%. میزان واقعی بودن اینجا و واقعی بودن آنجا هر دوش واقعیه. چند درصد؟ به یک اندازه واقعیه یا یکیش واقعی تر؟ من فکر میکنم اونجا واقعی تره. بسیار خوب، درصد بفرمایید. اونجا بی نهایت درصد. اینجا چند درصد واقعیه؟ اینجا هم 1000%. وسعت دسترسی شما اینجا و آنجا. خب دسترسی اینجا، چون به هر حال هر دسترسی توضیحش اینه که بعد امکانات فراهم بشه برای دسترسی. اینجا فکر میکنم 50%. اونجا؟ ولی اونجا مثبت بی‌نهایت درصد. مثبت بی‌نهایت. چون هر وقت اراده کنی حاضر میشه. قدرت ها و توانمندی هایی که اینجا، میزان قدرت و توانمندی که اینجا تجربه کردید و اونجا. اینجا 50%. بله. اونجا مثبت بی‌نهایت درصد. قدرت دیداری یا بینایی اینجا و آنجا. دیداری اینجا به حد معمول، خب دیگه 100%. اونجا مثبت بی‌نهایت درصد. قدرت شنیداری دوباره اینجا 100%، اونجا بی‌نهایت درصد. بی‌نهایت یا مثبت بی‌نهایت درصد. مثبت بی‌نهایت. بویایی تجربه کردین اونجا؟ بویایی خیر. مبهم میزنه. اونجا خیر. مبهم. چشایی اونجا تجربه کردین؟ چشایی هم خیر. مبهم میزنیم. لامسه تجربه کردین اونجا؟ قدرت لامسه رو اونجا نه، تجربه لمس کردن نداشتم. مبهم میزنیم. میزان ترسی که اونجا تجربه شد و میزان ترسی که اینجا میتونه تجربه بشه توسط شما مقایسه کنید. یک رقم اینجا، یک رقم اونجا. اینجا چون به هر حال یه سری ترس‌ها رو آدم در اختیار میتونه از ابزارش استفاده کنه یا از امکاناتش استفاده کنه توی شرایط خوبی قرار بگیره، ولی اونجا اصلا ابزاری نیست. اونجا فکر میکنم 1000%.
اینجا فکر میکنم 50%. احساس زندگی و حیات اینجا 100%. اونجا بی نهایت درصد. همین احساس حیات و زندگی در موجودات دیگر به جز انسان. اینجا رو 100%. احساس میکنید این زنده است؟ بله. اطلاع دارید یا احساسش میکنید؟ نه، احساس دارم. بسیار خوب، احساس شماست. بله. و اونجا هم 100%. به یک اندازه موجودات در اینجا و اونجا به یک اندازه زنده است. زنده است. قدرت یادآوری و حافظه. یادآوری و حافظه من اونجا تجربهش کردیم. اونجا حافظه شما، یادآوری شما اونجا عمل کرد. چیزی رو از گذشته به یاد آوردیم. خیلی. مبهم میزنیم. سبکی و رهایی. اینجا 50%. ولی اونجا مثبت بی‌نهایت درصد. خستگی و سنگینی در اینجا. اینجا 1000%. اونجا 0. خستگی و سنگینی 0. آقای احمدی بسیار خوش آمدید. سلامت باشید. لطف کردید. خواهش میکنم. به ما که سر قرار حاضر شدید. زنده باشید. و باعث افتخار بود گفتگو با اختیار شما. دارید. خوشحال شدم که سلامت باشید. به هر حال تونستم خدمتتون باشم و این شرایط پیش اومد که فیض بردیم از حضور شما و برنامه خوبتون. از اینکه سر قرار حاضر شدید قدردان هستم. اجازه میخوام قرار دیگری تنظیم کنیم، قرار بهتری برای دیداری بهتر انشاءالله و فراتر قرار بذاریم. طوری رفتار کنیم اینجا که در بهترین نقاط عالم هستی برسیم به یک هدف نورانی که یک راهنمای مهربان به ما اشاره کرده و طوری عمل کنیم که در مسیر به تاریکی و دره و سقوط برخورد نکنیم. انشاءالله مستقیم به همون هدف نورانی برسیم و انشاءالله غرق در نور تا همیشه در کنار هم باشیم با همه نوردوستان و نورجویان. با این قرار موافق هستیم؟ بله 100%. شما هم تلاش بفرمایید انشاءالله در نورانی ترین اهداف موجود در عالم هستی کنار هم باشیم بدون جدایی و در عین رهایی. بیقراریم تا وقت قرار. سروده و هدیه شد به روایت امشب. هر نور به من رسد همان سوی توست. هر سو تو بخوانیم همان سوی توست. هر سوی چراغی که به جان شعله کشد پروانه گواه است همان سوی توست. پروانه گواه است همان سوی توست. و در پایان سلام و نور مهربانی خداوند بر شما تابنده تر از همیشه.